عربستان که میشنوین چه تصویری میاد تو ذهنتون؟ این تصویرهای علمی تخیلی از عربستان آینده و پروژه های خفن عربستان در آینده میاد؟ یا تصاویر متناقض از عربستان امروز میاد؟ یا این عکسایی که سالیان ساله که آدما از اطراف ایران رفتن و دیدن و اومدن تعریف کردن. کدومش میاد توی ذهنمون؟ ما از عربستان تصویرم داریم یه خورده دیگه. خیلی از ایرانیایی که خارج از ایران هیچ تصویری ندارن یا نداشتن در طول دهه‌ها و شاید قرن‌های گذشته، از عربستان یه تصویری داشتن. ما خیلی ملتی نبودیم که بتونیم زیاد سفر بریم خارج از ایران. حتی در همین قرن گذشته هم خیلی اینطوری نبوده که همه مردم برن یا گروه زیادی از مردم برن. مخصوصا کشورهای اطراف خودمون رو خیلی خیلی کم دیدیم. اما به بهانه زیارت چند قرنه که ایرانی هایی دارن از جاهای مختلف ایران میرن و حداقل 2 شهری رو در عربستان یک کمی میبینن. برای خیلی از ایرانی‌ها این تنها تجربه دیدن کشوری به جز ایران بوده در طول سالها و دهه‌ها و قرن‌های گذشته. ولی داستانش رو چقدر میدونیم؟ چقدر اصلا عربستان رو میشناسیم؟ تاریخ معاصرش رو چقدر میدونیم؟ خیلی زیاد نمیدونیم. من خیلی زیاد نمیدونم و دوستم داریم که داستان کشورهای همسایه رو بگیم، یه خورده در بیاریم، یه خورده تعریف کنیم. بگیم ترکیه رو گفتیم، پاکستان رو گفتیم، روسیه رو گفتیم، اومدیم داستان عربستان از اول رو بگیم مثل بقیه نمونه ها. بعد گفتیم خب اولش میشه همون اسلام دیگه. قبلش که چیزی نبوده، تعطیل بوده، بیابون و اینا بود و اینا هم تمدنی هم نبود و از اونجا شروع شده قصه. ما هم قصه رو از اسلام شروع کنیم. و خیلی زود فهمیدیم که مثل خیلی چیزهای دیگه تاریخ که فکر میکنیم میدونیم، اینم در واقع نمیدونیم. خیال میکردیم که میدونیم، دیدیم کلی نمیدونیم. اونی رو هم که میدونیم بیشترش یا غلطه یا حداقل دیگه معلوم نیست درست باشه. اینه که تصمیم گرفتیم یه بار بریم داستان عربستان از اول رو بگیم، برسیم به قرن 7 و ظهور اسلام، قرن 7 میلادی. بعد بیایم حالا سراغ این دوران جدیدترش. الان میخوایم بریم ببینیم اون تصویری که از عربستان قبل از اسلام داریم چقدر غلطه، در واقع چقدر درسته که میدونیم درست نیست، ببینیم چقدر غلطه. چه تصویری؟ این که اونجا تمدنی نبود، اونجا عصر جاهلیت بود، به این معنی که آدما چادرنشین بودن و قبیله‌ای بودن و صبح تا شب داشتن همدیگر رو میکشتن و حکومتی هم نبود و از تمدن و حکومت و اون چیزایی که بشر در نقاط دیگه دنیا ساخته بود زندگیشو عوض کرده بود. اینجا خیلی خبری نبود تا اسلام آمد و اینا هر چی دارن از اسلام گرفتن و بعدش هم بعد از مثلا یه مدتی هم تونستن نصف دنیا رو فتح کنن باهاشو تا قرنها حکومت‌های قوی و گسترده‌ای داشته باشن. یعنی یهویی شد. یهویی یه جایی که برهوت تمدنی بود، یهو آدمای قدرتمندی از توش آمدن بیرون و حکومتی ساختن که رکورد بزنه، یه طوری بزرگ بشه که هیچ حکومتی در طول تاریخ تا اون موقع اونقدر سریع، اونقدر بزرگ نشده بود. قرن 7 تمام نشده حکومت عربی اسلامی از پاکستان تا اسپانیا پهن بود حکومتش. اینو اگه قبول کنیم، یعنی اگه فکر کنیم اینطوریه، در واقع داریم میگیم برخلاف بیشتر چیزهای دیگه که توی تاریخ میبینیم که اتفاقات تاریخی همه مقدمه ای دارن، زمینه ای دارن، به تدریج اتفاق میافتن، این اتفاق بی مقدمه و زمینه افتاده. تو این ویدیو میخوایم بریم 7 تا چیز، 7 تا نکته، 7 موضوع از عربستان قبل از اسلام رو یکم از نزدیکتر بهش نگاه بکنیم. جدا جدا نیستن این 7 تا، به هم وصلن، ولی چیزایی هستن که فکر میکنم هم مهمن، هم جالبن، همین که کمک کننده هستن برای درست کردن تصویر. با این یادآوری همیشگی که ما متخصص این موضوع هم نیستیم، ما کنجکاوان علاقه‌مندی هستیم، سوالایی داشتیم، تحقیقایی کردیم، چیزایی یاد گرفتیم، سعی میکنیم که دقیق و امانتدارانه برای شما هم تعریف کنیم. کجا خوندیم، کجا یاد گرفتیم، شما اگه کنجکاو بودیم بیشتر کجا میتونید نگاه کنید، توضیحات ویدیو رو ببینید، همه اینها اونجا هست. بریم پس سراغ عربستان قبل از اسلام.
عربستان منظورمون اصلا چیه وقتی اون موقع رو صحبت میکنیم؟ چون عربستان سعودی که خب یه کشوری الان مرزاش اینه، ولی داریم درباره اون موقعی که صحبت میکنیم میگیم همه شبه جزیره رو بهش میگیم عربستان. عربیا، جزیره العرب، یعنی از بالا سوریه، از پایین تا یمن، همه اینا، اردن توشه، عمان هم توشه، همه کل این شبه جزیره رو بهش میگیم عربستان. حالا کاری هم نداریم که اینا اصلا همه عرب بودن، درسته که بگیم اینجا سرزمین عرب ها بود یا نه، اینم یک داستان جداییه، ولی ما حالا داریم میگیم همه شبه جزیره رو میگیم عربستان. و اینطوری میدیدنش در زمان باستان که این 3 قسمت هم هست. بالا عربستان پترایی که میشه همین شامات و سوریه و اردن و اینها جزش میشه، این توی امپراتوری روم بود. پایین جنوب عربستان خوشبخت که خوش آب و هوا بود و پربارونتر و رودخونه‌ای داشت و کشاورزی داشت و اینا، که یمن مثلا اونجا بود. حکومتش استقلالی داشت نسبت به بقیه شبه جزیره و حکومت‌های دیگه‌ای که می اومدن معمولا حتی وقتای یمن اصل مرکز حکومت اونجا بود، می اومدن جاهای بالاتر رو میگرفتن. جو وقتای دیگه هم بود که یمن بر خودش حکومت جدایی داشت. این وسط هم بیابون‌ها بود و عربستان صحرایی بود. و داریم میگیم شبه جزیره، یعنی بزرگترین شبه جزیره دنیاست، یعنی 3 ورش آب. اینطوری در محاصره دریاهاست، از دریای سرخ و خلیج عدن و دریای عرب و خلیج عمان و خلیج فارس و در محاصره این دریاهاست. ولی کشور عربستان امروز میدونیم به آبهای آزاد راه نداره. راه عربستان به آبهای آزاد از تنگه ها و آبراهایی میگذره که کنترلش دست عربستان نیست. این همه خط ساحلی داره ولی بخواد به آبهای آزاد برسه یا باید از کانال سوئزی رد بشه که دست مصر، یا از باب المندبی که دست یمنه یا یمنی‌ها روش کنترل دارن، یا تنگه هرمزی که در کنترل ایران و عمانه. 3 تا راه ارتباطی مهم، باب المندب و سوئز و هرمز، اینا محاصره کردن یک شکلی خروجی‌های آبی عربستان. ولی وقتی درباره عربستان باستان داریم صحبت می‌کنیم، از 3 طرف کنار آبه و جایی هم هست که از قرنها قبل از میلاد دارن توش زندگی میکنن. و توپوگرافیش رو هم ببینیم کجاها کوه کجاها بیابونه، چون اینم جالبه. به سمت ساحل غربی که میریم کوهستانی میشه، یعنی از شرقش و اینا بیشتر بیابونیه و صافه و اینا. سمت اونور که میریم کوه میشه. تو داستانهای اسلامی هم شنیدیم دیگه درباره کوههای نزدیک مکه و طائف و تبوک و اینا شاید شنیده باشیم. اینا مال اون سمته. کوههای این شکلی هم هستن، خیلی داستان دارن اینا. جغرافیای ما خلاصه توی این ویدیو یه همچین جایی. تاریخمون کیه؟ تاریخمون هم گفتیم قبل از اسلام، منتها دیگه از همون 7 قرن بین میلاد مسیح و اسلام میخوایم صحبت بکنیم، یعنی از قرن 1 تا 7 میلادی. تمرکزمون بیشتر این موقع است، بین زمان حضرت عیسی و حضرت محمد. به چیز دینیش، تقویم دینیش رو بخوایم بدونیم که کیه، اون دوره رو میخوایم بیشتر نگاه کنیم، مخصوصا بیشتر قرنای 5 و 6 که نزدیکتره به ظهور اسلام، چون اون موقع ها هم هست که این جغرافیا مهمتر میشه. از نظر تاریخی توی اون قرنها امپراتوری روم داریم از قرن 1، بعد آخر قرن 4 روم غربی و شرقی جدا میشن، امپراتوری روم شرقی داریم یا بیزانس داریم که این شمال غربی عربستانه. شمال شرقی عربستان هم امپراتوری ایران، شاهنشاهی حالا ساسانی رو داریم، قبلش هم اشکانیان رو داشتیم تا قبل قرن 3 اینا بودن، بعدش هم ساسانیان آمدن از قرن 3 تا 7 شاهنشاهی ساسانیه و تمام این مدت و قبل از این رو درگیر جنگ با روم، با امپراتوری روم. تمام این 7 قرن جنگ‌های ایران و رومه، جنگ‌های 700 ساله، اول بین اشکانیان و جمهوری روم، یه زمانی هم بین ساسانیان و امپراتوری روم، بعدم ساسانیان و بیزانس. جنگ کجا و سر چی؟ از جمله در شمال همین عربستان که میگیم عربستان پترایی، در قفقاز هم هست، ارمنستان هم هست، آسیای صغیر هم هست، در شام و سوریه هم هست. از 2 طرف این قدرت‌های بزرگ دنیای اون روز دارن این سرزمین‌های وسط رو، مخصوصا این پادشاهی‌های هلنیستی و یونانی معابی که این وسط موندن و بازماندگان اسکندر و هرچی هست، اینا رو دارن میان میگیرن یکی یکی و به هم نزدیکتر میشن و سرشاخ میشن و مرزاشون رو هی جا به جا میکنن.
جنگشون سر چیه؟ جنگشون از جمله سر کنترل راه ابریشم و شهرهای مهم راه ابریشمه. و تو این منطقه های جنگی بین این ایران و روم 2 قبیله هستن در شمال شبه جزیره که داستان اینا در داستان عربستان مهمه. 2 قبیله مسیحی هستن که اینا شدن جدا کننده ساسانیان و رومیان. لخمیان که نزدیکترن به ایران کمک هم میکنن به ساسانی ها، متحد میشن با ساسانی ها در جنگ با روم. و غسانیان که اینا نزدیکترن به امپراتوری بیزانس و به اونا کمک میکنن در جنگ با ساسانیان. جلوتر درباره این 2 قبیله و نقش مهمشون در تاریخ این منطقه هم صحبت میکنه. یه چیزم بگم، یه نکته خیلی جالب واسه ما وقتی که این ویدیو رو می نوشتیم این بود که چقدر تاریخ عربستان عوض شده این چند ساله. یعنی اصلا نگاه به عربستان پیش از اسلام تو این 20-25 سال اخیر با تحقیقات جدید و گسترده‌ای که انجام شده تغییر جدی کرده. تاریخ عربستان تو این 20-25 سال عوض شده. نه اینکه عربستان خودش عوض شده، اون داستان دیگریه. تاریخش عوض شده. چیزی که ما خیلی فکر نمی‌کنیم که مثلا تاریخ میتونه عوض بشه، تاریخ دوره باستان میتونه عوض بشه، ولی شده. و اصلا برای همینه که یه عده الان عمرشون رو میذارن پژوهشگر تاریخ 20 قرن پیش میشن، چون همش روش‌های تازه میاد، چیزهای جدید میاد، نگاه‌های نو میاد. درباره عربستان هم اینطوری شده، با باستان شناسی و با رمزگشایی از کتیبه ها و سنگ نوشته ها و مطالعه های دقیق تر و بهتر متونی که اون موقع نوشته شده و اینا، هی دید جدید پیدا میشه، هی چیزهای تازه پیدا میکنن. اینجا یه همچین چیزی کنده کاری شده روی برگی، روی چوبی، چنان چیزی نوشته بودن قبلا نمیتونستیم بخونیم، الان میتونیم بخونیم، کل متن رو میتونیم بخونیم. حالا هر جای عربستان هم یه جور چیزی پیدا میشه که دیگه در یمن، در جنوب عربستان مجسمه ها و اینایی پیدا میشه، کنارش سنگ نوشته های طولانی هم هست. رسید پیدا میشه، نامه پیدا میشه. در شمال بیشتر سنگ نوشته و این چیزایی که آدمای عادی نوشتن پیدا میشه. نقاشی پیدا میشه. یکی رد میشده یه جایی میگن شغلشو مثلا اونجا نوشته، حوصله‌اش سر رفته بوده، روی سنگ اسمشو نوشته، آدمای معمولی. و الان اینا داره باز میشه به روی پژوهشگرا، میتونن برن ببینن و یا قبلا میدیدن الان هم میدیدن، میتونن بخونن و اینا دید آدما رو عوض میکنه. اینا زبانهای مختلفی داره، آدما اون زبانا رو دارن یاد میگیرن، نباتی و آرامی و عربی قدیمی و اینا رو میتونن بفهمن و با این فهمیدن و دیدن دید عوض میشه. به چه معنی عوض میشه؟ حالا میبینیم جلوتر میفهمن که چقدر آدما اونجا سواد داشتن، چقدر آدمایی بودن که بیش از یک زبان میتونستن بنویسن، به چند زبان میتونستن بنویسن. کسی که امروز میره تاریخ عربستان قبل از اسلام میخونه با کسی که 50 سال پیش میرفته میخونده، خیلی منابعی که دستش فرق میکنه. ما هم تا قبل از اینکه برای این ویدیو تحقیق رو شروع بکنیم، خب چیزی که بلد بودیم بر اساس همون منابع قدیمی تر بود، تصویری که توی ذهنمون بود بر اساس اونا بود که حالا در ادامه میبینیم که چقدر تصویر ناقص یا نادرستی بود. و مثل جاهای دیگه کلید داستان اینجا هم اینه که کنجکاو باشیم، کنجکاوی تاریخیمون رو حفظ کنیم، چون همین هم دوباره عوض خواهد شد، دوباره اطلاعات جدید خواهد اومد و اینطوری تصویرمون هم هی بهتر و دقیق‌تر و کاملتر میشه. چیا رو نمیدونستیم؟ حالا تو این نکته‌ای هم که می‌خوایم 7 نکته هم که می‌خوایم بگیم، دونه دونه‌اش درباره اینا هم هست. مثلا درباره جاهلیت. نکته اول اصلا همین عصر جاهلیت. به دوران عربستان قبل از اسلام میگن عصر جاهلیت دیگه. بعض اسم میگم که براش هست، معلومه که نگاه بهش چی بوده و همین نگاه رو داشتن و نگه داشتن، مسلمون و غیر مسلمون. وقتی هم میگن جاهلیت، چیزی که من حداقل میفهمیدم ازش این بود که سواد نبود، تمدن نبود، فرهنگ نبود، ادبیات نبود، نظام سیاسی نبود، کشتار بود و جنگ و وحشیگری و اینها. چیزی که امروز دیگه محققین تاریخ اینطوری نمیگن. میگن امروز با باستانشناسی و حفاری‌های جدید و با این متریال دست اول تاریخی که داریم، هم فرضیه‌ها و نظریه‌ها و روایت‌های جدید داریم، هم چیزایی رو که فکر می‌کردیم درسته 30-40 سال پیش دیگه ازشون مطمئن نیستیم. اینایی که دارن بازنگری میکنن در روایت‌ها، مثلا درباره جاهلیت میگن که
باید ببینیم کی داشته میگفته اینجا عصر جاهلیته و به چه انگیزه ای داشتن جاهلیت رو اونطوری تعریف میکردن. این چرا مهمه؟ به خاطر اینکه میگن تاریخی که نوشته شده درباره مخصوصا یه چیزی که خب با دین هم سر و کار داره و تاریخ دین هم هست یک بخشش و اینا، این رو آدما با انگیزه نوشتن تاریخ همیشه سراغش نرفتن، با انگیزه های دیگه سراغش رفتن و در نتیجه تاریخی که نوشتن بهش میگن تاریخ رستگاری بوده بعضی وقتا. یعنی چی؟ یعنی نویسنده‌هاش ننوشتن که تاریخ تعریف کنن، نوشتن که بگن ببین چطور اینا رستگار شدن. تاریخ نوشتن مطابق اون روایتی که قبلا پذیرفته بودن که بدبختی و بیسوادی و بیفرهنگی بود، بعد اینا رستگار شدن، دنیا عوض شد، همه چی خوب شد براشون. و فقط هم نه اینکه مورخین اسلامی این کارو کرده باشن که بخوان اهمیت اسلام رو ببرن بالا، اونایی که میخواستن بکوبن عربا رو یا انگیزه های ضد عربی هم داشتن، ضد اسلامی عربی هم داشتن، اونا هم میگفتن که آره عربا سنتشون جاهلیه، فرهنگ و تمدن و چیزی ندارن، چنان که از قبلم نداشتن، بربر بودن و خشن بودن و چند خدایی بودن و مدام در حال کشتن همدیگه. منابع لاتین و یونانی اون موقع خیلی‌ها اینطوری روایت کردن و توی هر دوتا این روایت‌ها اینطوری میشه که مردمانی که یه جامعه‌ای نبود و تمدنی نداشتن اینا ظرف چند دهه آمدن یک امپراتوری بزرگی درست کردن. و این جالبتر میشه وقتی دقت کنیم بیشتر این تاریخ رو چند قرن بعدش کسایی آمدن نوشتن و روایت کردن که دسترسی درستی هم به مستندات نداشتن. تا همین 20 سال پیش هم واقعا منبع دیگری هم وجود نداشت، همون بود دیگه. در نتیجه اونم بود که تصویر اونطوری ترسیم شده بود، هم از خود عربستان و اون چیزی که توش میگذشت در قرنهای قبل از اسلام، هم از جایگاهش در ارتباط با جوامع اطراف خودش. حالا این روایت‌های جدیدی هم که میاد خیلیش تخیلیه، خیلی از اینا هم استناد محکم تاریخی نداره ولی سر و صدای خیلی خیلی زیادی داره چون موضوعش جنجالی، محبوب میشه اینا. ما درباره اونا خیلی نمیخوایم صحبت میکنیم، درباره این تغییر روایت صحبت میکنیم و اون چیزای اساسی که داریم متوجه میشیم که درست نبوده در این نگاه جدیدتر به دوران باستان متأخر و قرنهای پیش از ظهور اسلام. درباره اینا میخوایم نگاه بکنیم. پس نکته اول بذاریم همین، جاهلیت شاید اونی نباشه که فکر میکردیم. نکته دوم، همین جاهلیت رو خورده باز کنیم. فرهنگ. الان ما فهمیدیم که عرب‌ها پیش از اسلام آدمای بی سواد، بی فرهنگی نبودن اونطوری که تا همین اواخر میگفتن. از کجا میگن اینو؟ از رو همین سنگ نوشته هایی که در عربستان هست و آدمای عادی به نظر میرسه که نوشتن. آدمهای عادی زیادی به نظر میرسه بودن که سواد داشتن. در نتیجه اون ادعا که همه مردم بی سوادن محل تردیده. بگذاریم از این که خب شعر میگفتن، ادبیات غنی داشتن، قبیله ها شاعرایی داشتن، شعر میگفتن درباره قدرت قبیله، درباره محاسن قبیله، درباره اینکه دشمن ما چقدر بده. شعر و ادبیات عرب قبل از اسلام معروف، قوتش معروف، توی قرآن هم انگار اشاره های بهش شده. و اینو که بذاری کنار کتیبه ها و سنگ نوشته ها و اینا، دیگه اون تصویر جامعه بی سواد و بی فرهنگ خیلی پذیرفتنی نیست. ضمن این که ما الان میدونیم تو این قرنهای آخر پیش از اسلام ارتباط فرهنگیشون هم با ایران ساسانی زیاد بود. ارتباط فرهنگی که مرکزش در هیره بود. هیره یا هیره، فکر کنم هیره در عراق امروز نزدیک کوفه، یه جاییه که پایتخت لخمیان بود، پایتخت ملوک لخمی بود. لخمیانی که گفتیم در جنگ‌های ایران و روم تو اون منطقه وسط اینا متحد ایران بودن، اینا در فرمان شاهنشاه ساسانی بودن خیلی وقتا. به اینا اصلا میگفتن اعراب ایران، به اینا میگفتن اعراب ایران، به اون قسطانیان میگفتن اعراب روم. مرکزشون در هیره بود. گزارش شده که توی این هیره عرب‌ها می آمدن طب و فلسفه یاد میگرفتن. ارتباطات فرهنگی بوده. پس در زبان عربی اون روز کلماتی بوده که از فارسی پهلوی اومده بوده، تو شعراشون بوده، توی قرآن کلمات اینطوری هست، انگار 100 کلمه از این جنس شناسایی کردن، مثل فردوس یا مثل روزه که به معنی باغ پر از آب که اصلا ریشش همون رود فارسی انگار.
یا کلمه‌های دیگه جالبم هست، کلمه‌هایی که انگار چون مثلا شکوه و تجملات دربار ایرانی براشون معیار خیلی خوشی و تجمل و اینا بوده، کلماتی که برای توصیف بهشت استفاده شده بعضیاشون از اینجا آمدن. حرف اصلی ولی اینه، از نظر رواج سواد عربستان اونی نبوده که فکر میکردیم. از نظر فرهنگی اون حالت بی فرهنگی یک تصور اشتباهی بوده. نکته سوم، دین. درباره دین چی میدونیم قبل از اسلام؟ باز اینجا چیزی که من فکر میکردم این بود که خب اینا همه بت پرست بودن دیگه، یعنی بیشتر مردم اینطوری بودن که مجسمه های سنگی رو میپرستیدن و چند خدایی بودن و اینها. اینم تصویریه که تحقیقات جدید تاییدش نمیکنه. یعنی واقعیت عربستان از این نظر هم پیچیده‌تر، هم جالبتر، هم یکتاپرستی زیاد بوده، هم اونایی که به خدای یگانه اعتقاد نداشتن چند خدایی بودن، اینا هم لزوماً بت پرست نبودن. این خیلی جالبه دیگه. بقایای 12 تا کلیسا توی شبه جزیره پیدا شده، در حالی که اثری از معابد بت پرستان انقدر زیاد حداقل میگن پیدا نشده. حالا ما اینا رو از قرآن هم البته میدونیم، از روایت‌های اسلامی هم میدونیم که یهودی‌ها بودن و جنگ با یهودی‌ها و مباحثه با مسیحیان و اینا بودن توی شبه جزیره. ولی حواسمون باید به چند تا چیز باشه. مسیحیت اینا مسیحیت کاتولیک رومی نیست، مسیحیت ارتدوکس شرقی هم نیست. مسیحیت 2 تا مرکز عمده داشت، روم مرکز کاتولیک، قسطنطنیه یا استانبول مرکز مسیحی ارتدوکس شرقی. ولی همه مسیحیتی نیست. مسیحیت شرق به جز ارتدوکس 2 تا شاخه دیگه هم داره. مسیحیان نستوری هم هستن، 2 سرشت باوران، و مسیحیان تک سرشت باور یا یعقوبی. تفاوت‌های الهیاتیشون رو واقعا من نمیفهمم خیلی، نه اینکه خیلی فکر میکنم مهم باشه. مثلا عیسی یک طبیعت انسانی داره، طبیعت الهی هم داره یا نداره، فقط الهی داره، اینا رو کار نداریم. اونی که جالبتره و مهمتر هم هست برای این موضوع پراکندگی جغرافیایی این هست. امپراتوری بیزانس خب توی اون امپراتوری مسیحیت ارتدوکس غلبه داره، پایتختش مرکز اون کلیساست، اصلا اینطوری چیز هویتیشونه، یک پایه هویتیشونه. شرقتر ولی وقتی میایم به عراق و سوریه و ایران، اون شاخه های دیگه یعقوبیه و نستوری و اینا هستن که مرکزیت دارن. توی شبه جزیره هم اینا این که گسترش پیدا کردن و یک سری از قبایل اونجا به این آیین مسیحی در آمدن. توی قرن 4 در شمال عربستان بعضی از قبیله ها مسیحی شدن، همون لخمیان و قسانیان. لخمیان گفتیم نزدیک کوفه هستن، متحد ایران هستن. بجز اینها ببخشید ولی فکر میکنم الان سال 2024 در غرب دیگه این بازی تموم شده باشه. پسر همسایه اومده زنگ میزنه در میره. تو بخواستم با دمپایی بذارم دنبالش، دید کلشم کشید از پشت دیوار ببینی که من میام دنبالش یا نه. کجا بود؟ از قرن 4 در شمال عربستان هم بعضی از قبیله ها مسیحی میشن، از جمله همون لخمیان و قسانیان که گفتیم اینا هم مسیحی میشن. شمال عربستان هم که داریم میگیم اینا گفتیم توی همون چیزن دیگه، توی مناطقی هن که بین ایران و رومه، مناطق مرزیه. در طول تاریخ دیدیم این حکومت‌های قدرتمند با جنگاوران مناطق مرزی چیکار میکنن؟ اگر بتونن، برای اینکه اینا مزاحمشون نشن، حمله بهشون نکنن، اگه بتونن اینا رو استخدام میکنن که بشن مرزبانشون، متحد میشن باهاشون. چنانکه که در دوره‌های ایرانیا و چینی‌ها با بیابان نشین‌های استپ‌های آسیای مرکزی کردن این کارو، رومی‌ها با قبایل ژرمن می‌کردن این کارو، ساسانی‌ها با لخمیان هم همین کارو میکنن که جلوی رومی‌ها اینا وایسن. این لخمیان خلاصه خیلیشون مسیحی شدن، چه از درباریاشون چه از مردمان عادیشون، و تا زمان اسلام هم اینا مسیحی نستوری بودن.
میبینید دیگه داستان دینه ولی یه خورده داستان جئوهیستوری هم هست، داستان تاریخ و جغرافیا هم هست. البته که هست، واقعا همیشه هست، جدا نیست. نشون به اون نشون که وقتی ایران با این لخمیان بست، روم که رقیب و دشمن ایران بود با اون غسانیان بست که رقیب و دشمن لخمیان بودن. اینا هم از قرن سوم در جنوب سوریه زندگی میکردن، با بیزانس بستن جلوی ایران و لخمیان. اینا نزدیکتر به روم بودن، اینا مسیحی نستوری نشدن، اینا مسیحی یعقوبی شدن. یعنی باز مسیحیت اینا هم با مسیحیت اون لخمیانی که باهاشون در مبارزه و رقابت بودن فرق میکرد. پس رو نقشه که ببینی ایران ساسانی در اتحاد با لخمیان مسیحی نستوری در مقابل بیزانس متحد با غسانیان مسیحی یعقوبی در شمال عربستان. پس داریم میبینیم دیگه از همین حرفا معلومه اینطوری نیست که همه عربستان بت بپرستن. مسیحی داریم از شاخه‌های مختلف و این فقط در شمال نیست که اینطوریه، در جنوب عربستان هم مردمان مسیحی و یهودی داریم، هم حکومت‌های مسیحی داریم. امپراتوری آکسوم داریم، یک دوره یهودی‌ها حکومت رو میگیرن، یک حاکم یهودی پیدا میشه میاد مسیحی‌ها رو قتل عام میکنه، بعد پادشاه حبشه با کمک بیزانس حمله میکنن، اونو میکشن. ابرهه‌ای که داستانش رو شنیدیم سال تولد پیغمبر اسلام حمله میکنه مکه رو بگیره، ابرهه مسیحیه که پادشاه حبشه است، پادشاه اونجاست. اخیراً طرحی در مجلس کلیاتش تصویب شده که شرکت ملی پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی ادغام بشه با شرکت ملی صنایع پتروشیمی. نظرتون رو در این مورد می‌خواستم بدونم. وقتی که ابرهه اومد طرف کعبه، چه ربطی داره؟ دوره پادشاهیش هم دوره خیلی مهمیه، خیلی هم میخواد اصلا که مکه که میاد به خاطر اینی که خیلی میخوان گسترش زیاد به سمت شمال هم بدن قدرتشون رو که موفق نیستن، ولی در همون یمن کلیسای خیلی آنچنانی میسازه و همه رو انگار میخواد ببره مسیحی کنه و اینها که نمیتونه و خلاصه برمیگرده یمن و همونجا هم میمیره. پس شمال مسیحی هست، جنوب مسیحی هست، تو مناطق مرکزی هم در حجاز هم قبایلی هستن که مسیحی شدن، اطراف همون مکه و مدینه و اینا هم هستن. کعبه هم حتی برای مسیحی ها مقدس بود، یعنی در فصل زیارت، ایام زیارت، عربهای مسیحی هم میرفتن مکه، خود مکه هم مسیحی داشته، یثرب هم که بعداً مدینه میشه مسیحی داشته. یعنی چی؟ یعنی هم در شمال جزیره، هم در شبه جزیره، هم در جنوبش، هم در مرکزش تا مکه و مدینه در قرنهای قبل از اسلام مسیحی‌ها هستن. دیگه چی؟ آیا بقیه همه بت پرستن و بت میپرستن؟ نه. یهودی‌ها هم هستن. یهودی‌ها هم در دوره‌های مختلف تاریخی از قبل و بعد از میلاد مسیح توسط پادشاهی‌های مختلف از فلسطین و شام رانده شدن، از امپراتوری روم فرار کردند، بعضیاشون آمدن به شبه جزیره. از حدود قرن اول قبایل یهودی هم داریم، اینا بیشتر توی یثربن و خیبر اطراف مدینه و از اونجا کم کم به یمن هم رفتن. یکتاپرستان دیگه هم داریم، دین حنیف هم هست. توی یک منابعی میگن که قبل از اسلام این هم یک دین یکتاپرستی بوده، در شبه جزیره بوده، پیرو حضرت ابراهیم بودن. اینا خیلی هم با بت پرستی بعضیا میگن مشکل داشتن. خانواده پیغمبر و اجداد پیغمبر و اینا میگن اینا به دین حنیف بودن، اینا حج هم میرفتن، ختنه هم داشتن، یه سری از چیزشون منتقل شده به اسلام. به جز اینا در شبه جزیره دینهای ایرانی بودن، در شرق و جنوب زرتشتی بودن. تو مکه آثاری هست که از نشون میده که آدمایی به مانویت اعتقاد داشتن، به مزدکی‌ها، یعنی مزدکی بودن. در قریش بعضیا میگن مانوی بودن. در بنی تمیم دین زرتشتی رواج داشته. تنوع دینی رو میبینی. از این جالبتر حالا میگن که در شبه جزیره 2 خدای یکتا بودن که بعضی از مردم این خداهای یکتا رو میپرستیدن، یعنی خداپرست بودن. یه خدا هم داشتن خداشون، ولی مسیحی نبودن، یهودی نبودن، این دینای دیگه هم که گفتیم نبودن. در شمال الله میپرستیدن، در جنوب کسایی بودن که الرحمن میپرستیدن. بعد در مسیحیای جنوب میگفتن این رحمان همون پدره در
تثلیث پدر پسر روح القدس این همونه. برای همینم بعضیا میگن بسم الله الرحمن الرحیم داره درباره صفاتهای خدا حرف نمیزنه. رحمان صفت خدا نیست، داره به اسم خدای دیگری اشاره میکنه که اون موقع در عربستان بوده. اینا موضوعات تخصصی. اینجا اگر اشارهش رو شنیدین و براتون جالب بود، لینک های توی توضیحات رو ببینید برای مطالعه بیشتر. از جمله این کانال خیلی گفتگوهای خوب و آموزنده‌ای داره با کسایی که سالهاست دارن درباره اون دوره کار میکنن و خیلی به نظرم نکات جالبی توی حرفای بسیاریشون هست. پس داریم خود تنوع دینی رو میبینیم دیگه. یه سوالی که میمونه اینه که پس اون مجسمه‌های سنگی و بت پرستی و اینا چیه؟ مثلا ما میدونیم که این بت‌ها وجود داشته یا این همه شنیدیم، اونا داستانش چیه؟ بعضی از اینا رو میگن که اینا نمادهایی بوده، مثلا یا برای عزاداری یا برای کارهای دیگه. اینا اینکه یک مجسمه سنگی بزرگی بوده معنیش این نیست که حتما خدای اینها بوده، چون دیده الان اینه که مثل فرهنگ، مثل زبان، دین هم در عربستان قبل از اسلام تصویرش اون تصویر ساده‌ای که قبلا داشتیم نیست. نکته چهارمی که میخوام دربارش صحبت کنیم آبه. آب مهمه برای فهمیدن تاریخ عربستان، مهمه در تاریخ بشر. خب آب نقشش خیلی مهمه و اینا، و عربستان هم جایی که آب کم بوده و وقتی آب کم باشه بیش از همیشه عامل قدرت و ثروت و اینها میشه. عربستان یه جایی که از حداقل از 5000 سال پیش برای کشاورزی مناسب نیست، گرم و خشک، آب نداره، ولی خب آدما دارن توش زندگی میکنن، در حالی که ما میدونیم تمدن‌ها معمولاً کنار رودخونه‌ای، لب آبی، چای اینجوری درست میشن. عربستان رودخانه دائمی نداره، ولی قبلا چاه و آب زیرزمینی و اینها داشتن. در گذشته‌های خیلی دورم رودخونه‌ای حداقل یا رودخونه‌هایی بوده. الان یه جایی یه وادی‌هایی هست که میگن اینا بستر اون رودخونه بوده، بارون زیاد بیاد یه آبی اونجا جمع میشه، ولی خلاص الان اونجا رودخونه نیست. در یمن فقط رودخونه فصلی هست. سرزمین ولی سرزمین خشکیه که حالا دورش آبه، مخصوصا اون وسط بیابونه. اون تصویر بیابونی که داریم بخش بزرگیش مال همین وسط همین ربع الخالیه، خالی از سکنه است. یک بیابون شنی و گسترده‌ای از این ور میاد تا امارات و عمان و از اون ورم تا یمن و شنه و ماسه. هرچند همین ربع الخالی رم قبلا توش تو این مسیر میگن رودخونه‌ای بوده. ولی بیابون بودن یعنی چی؟ یعنی گفتیم خب آب کمیابه، یعنی هر جا آب هست استراتژیک میشه. هر کی کنترل آب رو داره قدرت داره. وقتی نزدیک بشیم به زمان اسلام میبینیم که قدرت قبیله قریش که پیغمبر اسلام از اونجا میاد، یه بخشیش از این میاد که اینا تو مکه مسئول آب بودن، کنترل آب دست اینها بود چند نسل قبل از پیغمبر. چون مکه هم اهمیتش از اسلام نمیاد، مکه از قبل از اسلام مهمه، هم به خاطر اینکه در مسیر تجاریه، هم به خاطر آب. مسیر تجاریش هم بذار بگم، مسیر تجاری شمالی جنوبی عربستان وسط راه هند و مصر، و مسیر تجاری که توش هست مسیر پایین به بالاست، از یمن به سمت شام، به سمت جاده ابریشم، و این مسیر از مکه میگذره. اهمیت تجاری مکه اینه. اهمیت دیگرش اینه که منبع آب داره بدون اینکه رودخونه داشته باشه. مکه شهریه که مردم دارن توش زندگی میکنن چند قرن و اینا، ولی رودخونه نداره. چطوری دارن زندگی میکنن؟ چاه داره از جمله چاه زمزم، چاهی که خب خیلی هم مقدسه، خیلی هم داستانهای اسطوره داره، خیلی توی متون و اینا که نگاه بکنیم در موردش خیلی قصه هست، خیلی حرف هست و در واقع اهمیتش بیشتر از آبه. یا نشون میده که چقدر یک منبع آب در یک همچین جغرافیایی مهم بوده که همچین اهمیتی پیدا کرده در طول تاریخ، همچین تقدسی پیدا کرده. مکه قبل از اسلام، قبل از اینکه اهمیت تجاری پیدا بکنه، به خاطر همین چاه زمزم هم مهم بود و البته به خاطر کعبه هم مهم بود، چون کعبه هم اهمیتش از اسلام نمیاد، از قبل از اسلام مهمه. اینم چند جمله بود درباره آب. نکته پنجم قبیله. درباره قبیله صحبت کنیم. زندگی در عربستان قبیله‌ای بوده، از جمله به خاطر شرایط سختی که باعث می شده خب اینا بخوام با هم زندگی بکنن. شکل اصلی زندگی
قبیله‌ای بوده در اون اقلیم خشن. بقا و غذاگیر آوردن و اینا باعث میشه که چون کار سختیه پیوند بین یه گروهی از مردم رو خیلی شدید میکنه، تعهدشون به اون جمع خودشون، قبیله خودشون خیلی زیاده، از جون مایه میذارن برای اون قبیله یه همچین اهمیتی پیدا میکنه و اون قبیله یک نظام ارزشی داره که توش فرد جدا از جمع معنی خاصی نداره. سیستم شبه جزیره هم اینه، قبیله‌ای، آدما توی قبیله به دنیا میان، یا حالا با پیوندهای خویشاوندی میان عضو قبیله میشن، یا با پیوندهای سیاسی و استراتژیک میان توی قبیله و دیگه هستن توی قبیله و با همون قبیله علیه دشمنان قبیله میجنگن و خیلی هم میجنگن، بسیار میجنگیدن، درگیری زیاد بوده، اتحاد در برابر دشمن خیلی مهم بوده، پیروی از رئیس قبیله خیلی مهم بوده و رئیس قبیله آدم مهمی حساب میشده، هم وظایف مهمی داشته هم منافع مهمی میبرده. مثلا جنگو که میبردن 1/4 غنایم مال رئیس قبیله بوده. قبایل هم پلیتیک خودشونو دارن، سنت خودشونو دارن. سنت حکمیت توی عرب ها از اون موقع بوده که برای اینکه جنگ نشه بعضی وقتا میرن پیش یک حکمی، پیش یک داوری بینشون بینشون داوری بکنه. یه قبیله بعضی وقتا بزرگتره چند تا قبیله رو میاره در سلطه خودش، یک قبیله بحث خیلی بزرگه ممکنه که تقسیم بشه به قبایل کوچیکتری. اینا تغییر و تحولاتی که توی قبیله عادیه. قبیله ولی چیز مهمی از قرنها قبل از اسلام مهمه، در آستانه ظهور اسلام مهمه و بعد از اسلام هم مهم میمونه. تاریخ اسلام هم تا همین امروز که میخونیم توش صحبت قبیله هاست. تو قرآن صحبت قبیله قریشه که پیغمبر اسلام از اون قبیله قریش آمده. تا قرنها بعد قبیله همچنان در فرهنگ و سنت عربستان مهمه و میگم اصلا داستانای سیاسی قرنهای اول بعد از اسلام رو بخونیم چطوری تعریف میکنن، دارن داستان رابطه قبیله ها و شاخه های مختلف توی یک قبیله رو تعریف میکنن و اصلا سیاستی که تصویر سیاسی که ازش میدن تصویر پلیتیک توی قبیله و بین قبیله هاست. پس نکته 5 هم یادمون بمونه در از عربستان قبل از اسلام، داستان قبیله. نکته بعدی تجارت. تجارت یه چیزیه که همیشه بوده در عربستان، مخصوصا تجارت داخل شبه جزیره، ولی تجارت با بیرون فرامحلی در این قرن آخر و مخصوصا دهه‌های قبل از ظهور اسلام خیلی گسترش پیدا کرده. قبلا تجارت در عربستان، حالا همون بحرین و عمان، ایرانی‌ها میرفتن از راه آب و اونجا بیزنس میکردن. کلا هم اینطوری نیست که عربستان با این آب و هواش گفتیم کشاورزی که توش نبود، یک دامپروری پرورش شتر بود در یک مناطقی و بقیه هم تجارت میکردن، داخلی تجارت میکردن. منتها داریم وقتی درباره قرن‌های آخر صحبت میکنیم و مخصوصا به دهه‌های آخر میرسیم، به وقتی میرسیم که جنگ بین ایران و روم بالا گرفته بود. یعنی چی بالا گرفته بود؟ یعنی رفته بودن توی یه فاز جدیدی که یه طوری بجنگن که دیگه جنگ لازم نباشه، یه طوری بجنگن که تموم شه، بزنن همدیگه رو بکوبن، هر کسی میخواست اون دیگری رو از بین ببره. یعنی چی؟ یعنی این جنگایی که مسیر بالا رو ناامن کرده بود یا بسته بود، باعث شد که حجاز که منطقه جای دور افتاده‌ای بود، پرت بود، اهمیت تجاری حداقل نداشت، خیلی مهم بشه. نه اهمیت در سطح فقط خود منطقه شبه جزیره و قبایل اطراف و اینا، نه، مهم بشه برای تجارت با خارج از شبه جزیره هم. در نتیجه یک سری از واحه‌های وسط شبه جزیره که مردم یک جانشین توش زندگی میکردن مثل مکه، اینا شدن جای مهمی که کاروانی که داره میاد تجارت میکنه رد میشه اینا بره اونجا استراحت بکنه و وقتی اونجا شد استراحتگاه، خودشون هم شروع کردن به خرید و فروش و تجارت کردن با اینها. مکه هم دیگه از اون جاهایی بود که اصلا کشاورزی نداشت، مثلا یثرب و طائف و خیبر و اینا نبود، کارشون همون اسب و شتر بود. اینم کمکشون کرد که توی تجارت بتونن بهتر کار کنن و پیش بیفتن. یعنی در قرن آخر و مخصوصا دهه‌های آخر هم به خاطر جنگ‌های ایران و روم و طاعون اون بالا و اینا این مسیر تجاری مهم شد، به خاطر مهم شدنش حجاز مهم شد، از جمله جاهای مثل مکه خیلی اهمیت زیاد پیدا کردن.
این ما رو میرسونه به نکته هفتم. تا حالا درباره آب گفتیم، درباره تجارت گفتیم و تو جفت اینا به مکه رسیدیم. نکته هفتم درباره قریش صحبت کنیم. قریش قبیله خیلی مهمیه، قبیله‌ای که پیغمبر اسلام ازش میاد. ولی یه خورده باید بریم از عقب‌تر که داستان رو بتونیم بهتر بگیم. بریم به یه جایی که دیگه حالا دقیقاً هم نمیدونیم چقدرش تاریخه، چقدرش افسانه است و اینها. اون چیزی که معروفه اینه که 2 نفر از نواده‌های اسماعیل پسر ابراهیم میان در جزیره العرب ساکن میشن، یکی عدنان یکی قحطان و اینا خب با هم در جنگ و جدالن و فرزندان عدنان میرن سمت شمال، قحطانی‌ها میان سمت جنوب، جنگ دارن و درگیری دارن. اینا یه جایی یکی از این قبایل عدنانی میاد مکه رو میگیره. مکه که حالا همچین شهری هم نیست، کعبه و یک سری کوه و اطراف کوه ها مردم دارن زندگی میکنن. اینا میان میشن حاکم مکه. بعد یک کسی میشه امیر مکه که خودش در اصل قحطانی بوده ولی داماد عدنانی ها شده بوده، با پیوند خانوادگی هم آدم قبیلهشون عوض میشه دیگه. این میشه حاکم مکه. این آقا نیای 5 پیغمبر اسلامه، کسیه که میگن مدنیت رو آورد به مکه، یعنی مکه رو کرد شهر دیگه. مکه یه جایی نبود که چند تا قبیله پراکنده توش زندگی بکنن. قبیله اینها که قبیله قریش بود شد حاکم مکه. مکه‌ای که چیزایی که یک شهر لازم داره رو نداره، گفتیم رودخونه نداره، کشاورزی نداره، آب اونطوری نداره. این آقای قصی میشه امیر مکه، قبیله‌شون رو میاره اطراف کعبه، نزدیک به کعبه ساکن میکنه. حالا اینجا 4 تا قبیله دیگه هم هستن ولی اینا میشینن دور کعبه. و از اینجا به بعد تغییرات مکه، پیشرفت مکه به خاطر مدیریت قریشه. اینطوری که میگن سیستم هم اینطوریه که توی مکه اون قبیله جایگاهش بالاتره که به کعبه نزدیک تره، که به کعبه مربوط تره، وصل تره. و اینا قبیلهشون میشه کسی که کارهای حج رو میکنه، آب دستشه، کنترل آب دستشه، امنیتی اونجا برقرار میکنه که تجارت بهتر بشه. اینا دیگه حالا زمان فرزندان قصی، عبد مناف و هاشم و اینا. هاشم کسیه که با بیزانس یک صلحنامه‌ای میبنده که با قبایل دیگه توافقی میکنن که مثلا این کاروانا از اینجا راهشون امن بشه، یک پیمان ایلاف میبندن که این کاروانایی که از مکه میان و کاری به کارشون نداشته باشن، همینایی که قرار بوده یعنی میخواستن راهشون رو بزنن، راهزن بشن، اینا میشن راهبان، میشن مسئول تأمین راه. قریش کمک میکنه که اینا بتونن حالا تجارت بکنن با جاهای دیگه. یک امنیتی برقرار میکنه که خیلی مهمه برای این قبایل، خیلی مهمه. اینا قبلا یک بازار کوچیک محدودی داشتن و خیلی میشده که ورشکست بشن و دیگه آخر خط باشه براشون، به مشکل بخورن و خودشون و خانوادهشون عملاً از گرسنگی بمیرن. از زمان هاشم یک قراردادهای مضاربه‌ای شروع میکنن، قریشی‌ها شریک میکنن این کاروان‌های قبیله‌های دیگر رو، کاروان‌های بزرگتر را میندازن، از خارج از شبه جزیره کار میکنن و همه اینا یعنی اهمیت مکه به عنوان یک مرکز تجاری بیشتر میشه. تجارت به سمت عراق، تجارت به سمت حبشه، تجارت به سمت یمن، همپیمانی با قبایل دورتر و دسترسی به بازارهای جدید. این فرهنگ رو هم یه مقدار عوض میکنه. قبلا اگه یک کسی کشته میشد از یه قبیله میرفتن قبیله قاتل رو بکشن، انتقام بگیرن. تجارت که وارد شده بود ترجیح میدادن دیه بگیرن، از جنگ و خونریزی و اینا دوری بکنن، امنیت از دست نره که تجارت به هم نخوره. اینا پیشرفت‌های مکه است. اینطوری که میگن در زمانی که قریش نسل‌های قبل از پیغمبر 3 و 4 نسل قبل از پیغمبر دارن ادارش میکنن. زمان هاشم کار دیگری که کردن، چاه‌های بیشتری زدن اطراف مکه، دسترسیشون به آب بیشتر شد. حالا مکه که شهر زیارتی هم هست، یه خورده آب هم بیشتر داره. یه ماهایی هم توش ماه حرامه. همچنان یادآوری کنیم که داستان قبل از اسلامه. یک ماهای حرامه. میگن که توی این ماها جنگ نباید بکنیم، بس امنیت بیشتر هم هست. و همه اینا یعنی رونق تجارت. همه اینا یعنی مکه با رهبری قریش ثروتمندتر بشه، قدرتمندتر بشه.
شکل زندگی توش کم کم عوض بشه، طبقات اجتماعی توش ایجاد بشن، ساختارش پیچیده تر بشه، پیشرفته تر بشه از اون ساختار قبیله‌ای، قواعد جدیدی برای زندگی اجتماعیشون وضع بشه و اینا به تدریج اتفاق میفته ظرف چند نسل و تحت مدیریت قریش. اینم یک چند نکته بود درباره اهمیت قبیله قریش. چی دیدیم پس تا حالا؟ با این 7 نکته یک نگاه مروری کردیم که از قرن 1 میلادی تا قرن 7 در شبه جزیره عربستان چه خبر بود. از نظر تقویم دینی گفتیم میشه بین زمان حضرت عیسی و حضرت محمد. از نظر جنگ تمدن‌ها و اینا میشه در دنیای جنگ‌های ایران و روم. در جغرافیای خشک ولی در محاصره آب عربستان دیدیم که با مثلا مرور 6-7 نکته دیدیم چه جور تصویری باید ازش داشته باشیم طبق آخرین چیزایی که محققین تاریخ میگن. برای من اینطوری بود که تصویرم از عربستان پیش از اسلام خیلی عوض شد. درباره جغرافیا و تاریخ عربستان در دوره باستان متأخر یه چیزایی یاد گرفتم. درباره وضع سیاسیش دیدم اصلاح شد. درباره وضع فرهنگی و دینی و زبان و تجاری و اینها اصلاح شد و حتی از نظر وضع نظامی و جنگم یه چیزای جالبی فهمیدم. آخرین نکته‌ای که یاد گرفتم این بود که خب من چند سال پیش فکر می‌کردم عرب‌ها بعد از اسلام آمدن و حمله کردن و ایران ساسانی رو شکست دادن و گرفتن. توی مطالعه واسه این ویدیو دیدم اصلا اولین جنگی که توش قبایل عرب سربازهای ساسانی رو شکست میدن اصلا به نظر میرسه قبل از بعثت پیغمبر اسلامه، در جنگ زیقار. داستانش بمونه برای بعدن و یک جای دیگه، ولی همینو الان فقط بگم که در یه زمانی که دقیقاً نمیدونیم کیه ولی اوایل قرن 7 و احتمالاً قبل از بعثت پیغمبره، نزدیک همون هیره‌ای که گفتیم پایتخت لخمی ها بود، نزدیک کوفه، سپاه ساسانی مغلوب عرب ها میشه. درباره دلایلش و زمینه هاش و چی شد شکست خوردن و اینا هم حرف زیاده هم افسانه خیلی زیاده، ولی اگه حالا کنجکاو شدید پیشنهاد میکنم یه خورده درباره‌اش بخونید، درباره جنگ زیقار. ولی ما الان که میدونیم تاریخ چطوری پیش رفته و میدونیم چه اتفاقی افتاده، یه دید پسنگر تاریخی داریم، میتونیم حدس بزنیم چرا این یوم زیقار انقدر برای عرب‌ها اون موقع مهم بوده و اینکه انقدر نزدیک پایتخت شاهنشاهی ساسانی تونستن ایرانیان رو شکست بدن، چه معنی هشدارآمیزی باید می‌داشته برای خسرو پرویز و برای شاهنشاهی ساسانی. لابد أنكم تعرفون بقدر أو بآخر دور العراقيين في ذي قار، وذي قار قيل عنها من المسلمين الأوائل بأنها جرأت العرب على الفرس.